Hi everyone, how's it going? Welcome to Dr. Mohammad Eliasi, English teacher. سلام دوستان عزیزم، خوش آمدید به کلاس انگلیسی پایه ما. اگر میخواهید انگلیسی رو بدون فکر کردن تولید کنید، باید انگلیسی رو به شیوه پایه‌ای یاد بگیرید. خب از اولین و ساده ترین کلمات فارسی انگلیسی شروع می کنیم. روشن خاموش. روشن خاموش. خب روشن لامپ و وسایل برقی رو روشن خاموش می کنیم. لامپ رو روشن خاموش می کنیم. تلویزیون رو روشن خاموش می کنیم. ببینیم این روشن خاموش به انگلیسی چه میشه. درست حدس زدید. on off on off on off. خب حالا این آن و آف تلفظش رو ببینید. فارسی هم براتون نوشتم. آن آف آن آف. چرا اینها را اینجوری ساده براتون نوشتم؟ تا موقع صحبت کردن بتونید سریع صحبت کنید. آن آف. خب حالا این آن و آف رو ساده تر میکنیم. خب در کلمه درخشان میدونید که وسایل برقی، لامپ، اینها همه درخشانند. خب آخر کلمه درخشان چی نوشته؟ آن. آن مثل درخشان. خب آف، اون آف هم مثل معاف. خب موقعی که یه نفر معاف میشه از کار و اینا، خب خاموش میشه دیگه، درسته؟ پس آف مثل معاف، آن مثل درخشان. خب درخشان چه معنی میده؟ روشن. معاف چه معنی میده تو ذهن ما؟ درسته، خاموش. خب حالا یاد گرفتیم آن و آف مثل درخشان، معاف به معنی روشن و خاموش می باشه. خب حالا که کلمات رو یاد گرفتیم، در پارت دوم میخواییم با این آن و آف جمله سازی کنیم.